همه شعر و سخنم، از تو باش از همه نیروی تنم، از تو پرقدر به هر انجمنم، از تو بر مشهور به هر دور منم. توی دنیای وجودم، توی جان در بدنم، تاجیکستان وطنم، ای وطنم، جان وطنم. این است شاعری وطن سرا استاد محمد غایب که در وصف وطن خیلی و خیلی زیاد گفته است و می سازد که امروز اهل هنر این مردی سراپا شعر دوست و وطن سرا را دستگیری کنند و وطن محبوب را همراه محمد غایب سرایند، چون به محمد غایب سرایدن سرود معنی ندارد. زنده باشید. آنجا که سراب آب تابد وطن است،
چون چشم اگر هوا تا وطن است، خورشید به دیده غریب است تو شام، خورشید به دیده غریب است تو شام، شامی که چو آفتاب تا وطن است. دارد هزار فریاد خاموشی وطندار، دارد هزار فریاد خاموشی وطندار، در بیشه خیالم شعر و پلنگ دارم. در وطنداری همه باید گذارد سهم خود، در وطنداری همه باید گذارد سهم خود. کار یک کس نیست بردن پرچم ناموس. اگر روی وطن را تو نبینی، اگر روی وطن را تو نبینی، قرار جان و تن را تو نبینی، سیاهکاری نکن که بعد مردن سفیدی کفن را تو نبینی. زیانخواری به غمداری رسیدم، زیپیداری به بیماری رسیدم. زیانخواری به غمداری رسیدم، زیپیداری به بیماری رسیدم. پس از 100 امتحان جانکنی ها به معنی وطنداری رسیدم.